درود به همه عزیزان و دوستان تکنولوژی. امروز میخوام یه ابزاری رو بهتون معرفی بکنم که ما بتونیم اپلیکیشن، چه وب اپلیکیشن چه موبایل اپلیکیشن رو خیلی سریع و کمتر از چند دقیقه تولید بکنیم. اپلیکیشن هایی که یه زمانی برای ما زمان بر بود، شاید 6 ماه یک سال طول میکشید، رو الان ما میتونیم کمتر از چند دقیقه تولید اولیه‌شون رو انجام بدیم. قطعا نیاز به ادجاستمنت داره، نیاز به تست داره، نیاز به دیپلوی داره و کل زمان تولیدمون ممکنه یک هفته باشه ولی نه بیشتر. نکته مهمی که وجود داره، من دوست دارم ابزارهایی رو بهتون معرفی بکنم که ما خودمون باهاشون کار کردیم، چند تا اپلیکیشن که زیر بار هستن رو باهاشون تولید کردیم و تست خودشون رو پس کردن این اپلیکیشن ها. به خاطر اینکه الان ابزارهای AI خیلی زیادن، خیلی از اونها اولش خوب به نظر میرسن، ما میریم یه کارهایی رو میکنیم، یه چیزی رو تولید میکنیم، ولی بعدش میبینیم که وسط کار دیگه جلوتر نمیتونیم بریم و حالا باید سویچ کنیم روی تولز دیگه یا یه بخشش رو خودمون به صورت دستی انجام بدیم که بعضی وقتا خسته کننده از زمان بره و دوست نداریم این اتفاق بیفته. بنابراین من دوست دارم ابزارهای تست شده که اپلیکیشن های زیادی باشون هم خودمون هم دیگران تولید کردن رو خدمتتون معرفی بکنم که اینجا شورتکات داشته باشین، نیاز نداشته باشین تولز های مختلف رو هی تست بکنید. البته که تست تولز های مختلف هم خودش هم کار جذابیه، هم به اطلاعاتتون اضافه میکنه، همین که خب ممکنه تولز های بسیار عالی رو این بین تولز های دیگه بتونید پیدا بکنید و انتخاب بکنید. اپلیکیشنی رو که امروز میخوایم با هم بسازیم مدیریت تسکر هاست یا تسکرز منیجمنت. حالا منظورمون از تسکر چیه؟ ما میخوایم یه اپلیکیشنی داشته باشیم که افراد متخصص در هر زمینه، برای مثال یه کسی لوله کشی ساختمون انجام میده یا برق ساختمون یا نقاشی ساختمون، ما به اینها میگیم افراد متخصص یا تسکر. میان تو این پلتفرم ثبت نام میکنن. دو تا چیز رو باید مشخص بکنن. یکی کلندرشون رو یا اون تایم هایی که اویلیبل هستن، در دسترس هستن. برای مثال فردا چه ساعت هایی میتونن کار بکنن، پس فردا چه ساعت هایی میتونن کار بکنن. و این کلندر محدودیت نداره، یعنی میتونن یک هفته رو مشخص بکنن، میتونن 2 هفته، یک ماه، کم کم مشخص بکنن. ولی معمولا آدم ها هفتگی حالا برنامهشون رو تنظیم میکنن، یعنی این پیشنهاد خود اپلیکیشن خواهد. علاوه بر تایم هایی که در دسترس هستن، باید نرخشون رو هم مشخص بکنن. برای اینکه نرخ ساعتیشون مشخص بشه میتونن بگن نرخ ساعتی $20، $30، $40، حالا هر چقدر که در واقع درخواستشون هست مشخص میکنن و اینجا پروفایلشون کامل میشه. یک سری اقداماتی هم باید انجام بدن، برای مثال کارت شناساییشون رو آپلود بکنن و حالا مراحل ثبت نام رو برن انجام، که ما سعی میکنیم همه اینها رو کامل انجام بدیم. نکته بعدی که وجود داره، افراد عادی که وارد این سایت میشن، وارد این حالا یا موبایل اپلیکیشن میشن، میتونن تسکرها رو ببینن، تایم هایی که آزاد هستن با تایم های آزاد خودشون در واقع مقایسه بکنن، ببینن کدوم تایم بهتر براشون کار میکنه، هزینه هاشون رو ببینن، ریویو هاشون رو بخونن و در نهایت یه تسکر رو انتخاب بکنن که بیاد کارشون رو انجام بده. خوبی این پلتفرم ها این هست، البته این پلتفرم ها الان در دنیا زیاده، نمونه خارجیش هم گفتم خدمتون، تسک رابیت هست، حتما نمونه های دیگه ای هم داره. ما میخوایم به عنوان مثال این اپلیکیشن تولید بکنیم. در واقع موضوعمون اختراع اپلیکیشن جدیدی که هیچ کس حالا تولید نکرده نیست. موضوعمون استفاده از ابزارهای AI، هوش مصنوعی، برای تولید سریع اپلیکیشنه. وگرنه اپلیکیشن به این ترتیب زیاده. ولی خب پست این اپلیکیشن این هست که کاربر پولش رو به اپلیکیشن پرداخت میکنه و اگر کارش سر موقع انجام شد و کیفیتش خوب بود و راضی بود، پول به تسکر پرداخت میشه. بنابراین پول شما هم سیف است. تمام این اپلیکیشن ها برای اجاره حالا کوتاه مدت مثل Airbnb، برای اجاره ماشین مثل اوبر، همشون به همین ترتیب کار میکنن. یعنی اگر شما یه ماشین، یه تاکسی اینترنتی اوبر رزرو بکنید و ماشین نیاد، خب هزینه به راننده پرداخت نمیشه، بنابراین پول شما همیشه سیف خواهد. این سناریوییه که ما تا اینجا داریم. ابزاری که امروز میخوایم استفاده کنیم ابزار گوگل AI استودیو هست. گوگل AI استودیو یه ابزاری هست که هم نسخه رایگان داره که خیلی هم خوبه و میتونید ازش استفاده بکنید، هم نسخه پولی داره که خب امکانات ادوانس تری داره. نکته ای که من اینجا میخوام بگم، میدونم بعضی وقتا پرداخت پول آسون نیست از یه سری از کشورها، قطعا این قابل درکه. برای جوانها بعضی وقتا، برای
دانش آموزا استودنت ها این امکان وجود نداره. این هم کاملا قابل درکه، ولی خب ما باید بدونیم که هزینه ای که این شرکت ها پرداخت میکنن برای اینفراستراکچرشون و پروسس ای آیشون، مدل هاشون بسیار بسیار زیاده و نمیتونن این رو فری در اختیار شما بذارن. یه زمانی ما تصورمون این بود که ما خودمون هم خیلی وقتا این کارها رو میکردیم، کامپوننت هایی تولید میکردیم، کامپوننت های نرم افزار، و دوستان من خیلی این کارو میکردن و رایگان میذاشتن، خیلی وقتا سورس کدش رو هم میذاشتن، یعنی با سورس باز اوپن سورس در واقع ارائه میدادن. ولی خب این یه تلاش فردی بود یا تلاش نهایتاً یه گروه بود، نیاز به سرمایه گذاری و هزینه نداشت. ولی کمپانی های ای آی هزینه های زیادی کردن و سرمایه گذاری های اینوستمنت زیادی داشتن تو این قضیه، به خصوص برای بخش اینفراستراکچرشون و سخت افزارشون که بتونن مدل های انقدر بزرگ رو پروسس بکنن. برای همین قطعا در آینده این مدل ها مجانی و فری نخواهد بود، به خصوص بخش های حرفه‌ایش. خب شما وقتی که گوگل ای آی استودیو رو باز میکنید، یه بخش نیو اپ دارید که میتونید یه اپ نیو بکنید که الان حالا خودش روی صفحه دیفالت این هست. امکانی رو که دارید میتونید اون اپلیکیشن رو که میخواید تولید بکنید به صورت پرامپت تکست یا متنی توضیح رو بهش بدید. زبان اصلا مهم نیست، میتونید فارسی بهش توضیح بدید، میتونید انگلیسی بهش توضیح بدید، میتونید فینگلیش بهش توضیح بدید، اصلا مهم نیست به چه لنگویج یا زبانی دارید بهش توضیح میدید. و با میکروفون به صورت شفاهی هم میتونید بهش بگین و خب شفاهیش یه جذابیت خاصی داره، آدم احساس میکنه که واقعا یه ایجنت داره، یه برنامه نویس استخدام کرده و داره براش توضیح میده و اون داره این کارها رو براش انجام میده. که حالا همه مدل هاشو با هم تست خواهیم کرد. برای اول من یه پرامپت رو آماده کردم برای اولین تستمون که این پرامپت رو اینجا میذارم. ببینید این پرامپت بسیار بسیار مهمه. ما یه بحثی الان داریم به اسم پرامپت انجینیرینگ، در واقع مهندسی پرامپت، درخواست. ما چه درخواستی رو به ای آی بدیم که اون بتونه خروجی درست به ما بده. ما باید ریکوایرمنتمون رو شفاف بکنیم. ما زمانی که برنامه ها رو به صورت سنتی هم می نوشتیم، قبل از ای آی رو دیگه ما الان میگیم سنتی، یعنی از ای آی به بعد میشه مدرن. امروز که داریم صحبت میکنیم اینه، ولی 2 سال دیگه ممکنه ای آی هم یه روش سنتی باشه. ما باید ریکوایرمنتمون رو کامل میکردیم. اگر ریکوایرمنتمون کامل و شفاف نبود، قطعاً نرم افزار خوبی رو دریافت نمیکردیم. یکی از تکنیک هایی که در این پرامپت ها وجود داره، باید بهش بگیم که شما به عنوان چه کسی الان روبروی من نشستی. این چیزیه که من این اول اگر نگاه بکنید گفتم act as an expert full stack software engineer، یعنی شما به عنوان یک برنامه‌نویس خبره الان میخوای این کار رو برای من انجام بدی. بهش هم گفتم که این اپلیکیشن 2 وجه داره، یه شبیه تسک رابیته، یعنی یه مثال هم بهش دادم که این بتونه به مثال مراجعه کنه. حالا 2 وجه هم گفتم یکیشون سرویس پرووایدرز هستن، یکیشون کلاینت ها هستن. پس این توضیح رو تا اینجا بهش دادم. بعد اینجا بهش میگم که به من یه های لول در واقع آرکیتکچر یا بلوپرینت نده، من یه نرم افزار کامل از شما میخوام. اینجا بهش گفتم پروداکشن ردی، یعنی یه چیزی میخوام که آماده باشه که من این رو بذارم روی محیط پروداکشن ازش استفاده کنم. چون خیلی وقتا شما وقتی یک درخواست یک نرم افزار میدین، اگر درست برای ای آی این قضیه رو شفاف نکنید، ای آی به شما یه بلوپرینت میده، یعنی میاد میگه که این نرم افزار رو شما داشته باش به عنوان یه، حالا نمیتونم بگم سودو کد، ولی به عنوان یه ماک اپلیکیشن ما بهش میگیم دیگه، یه اپلیکیشنی که همه چیزها رو داره ولی فول فانکشنال هم نیست، یعنی خیلی وقتا بک اندش به فرانت اندش وصل نیست، خیلی وقتا بک اندش کامل نیست یا لاگینش درست کار نمیکنه، یه همچین چیزا. بعد از این اومدم یه توضیحی دادم. من این پرامپت رو توی کپشن میذارم که داشته باشید، حالا چون متنش هم طولانیه نمیخوام که الان حفظ بکنید یا اسکرین شات بگیرین، توی کپشن حتما میذارم که داشته باشین. البته اصلا چیز مهمی نیست، بهترین پرامپت قطعا نیست، پرامپت های خیلی بهتر از این رو خودتون میتونید بنویسید. خیلی وقتا میتونید از ای آی استفاده کنید که پرامپت خوب درست بکنید، حالا اون رو هم در یه ویدیویی حتما با هم مرور میکنیم. من اومدم پراجکت اسکوپ رو براش توضیح دادم، میگم حتما من آدنتیکیشن میخوام.
میگم رجیستریشن اینجا ماست هاوه، یعنی باید رجیستریشن داشته باشیم، لاگین هم حتما داشته باشیم. میگم بیا از یه چیزی شبیه جی توکن استفاده کن. یعنی خیلی وقتا میخوام اینو بگم که تکنولوژی هم رو شما میتونید بهش فورس بکنید، بگید مثلا من برای لاگین و اتنتیکیشن میخوام یه توکنی رد و بدل بشه، JW توکن هم باشه مثلا. راجع به فانکشناش اومدم توضیح دادم که همونجوری که گفتیم باید بوکینگ داشته باشه، بوکینگ ها میتونه پندینگ داشته باشه، تسکرها باید ورکینگ آورزشون رو مشخص بکنن و یک همچین چیزی. بعد اومدم میگم که قسمت دیتابیسش رو هم برای من کامل درست بکن و بذار. تا اینجا پرامپتمون کامل شد. حالا این پرامپت رو سر فرصت شما میتونید بخونید، من نمیخوام از روش بخونم که تایم ویدیو هم خیلی زیاد بشه. این رو میگیم شروع کن و برای ما بساز. برای اینکه این رو شروع کنه به ساختن ما باید دکمه بیلد رو بزنیم. وقتی که دکمه بیلد رو میزنیم معمولا 2 تا 3 دقیقه طول میکشه. من ویدیو رو اینجا پاز میکنم تا این کاراشو انجام بده و ریزالتش بیاد. همینجور هم که مرحله داره کارها رو انجام میده، اینجا یه توضیحاتی میده که الان دارم چی کار میکنم. من ویدیو رو اینجا پاز میکنم، بعد از 2-3 دقیقه که کار این تولزمون تموم شد دوباره با هم جلو میریم. خب ساخت اپلیکیشن ما کامل شد. اگر نگاه بکنید در واقع 335 ثانیه طول کشید، فکر کنم زیر 6 دقیقه، و خیلی سریع هم ساخت. اینجا یه سری توضیحات هم میده که اون چیزایی که ما ازش خواسته بودیم، اون جی توکنه کجاست، آدنتیکیشنه چجوری پیاده سازی شده، یعنی در واقع یه داکیومنتیشنی هم به شما میده. چند تا نکته خوب توی این نرم افزار هست. یکی اینکه شما میتونید همین اپلیکیشن رو که ساختید با دیگران شیر بکنید. این اتفاق خیلی خیلی خوبیه، به خاطر اینکه شما تا اینجا رو ساختی، فرضاً میخواین به یه دوستتون که بیشتر توی توی UI به عنوان مثال تجربه داره، بگین که UI این رو یک مقدار بهتر بکنه، یا سلیقه‌اش خوبه میخواد یه اعمال سلیقه‌ای تو رنگ ها اینا داشته باشه، این اپلیکیشن رو شیر میکنید و حالا ایشون هم یه تغییراتی رو، یه پرامپتایی رو میپرسه و تولز این تغییرات رو اپلای میکنه. از همینجا میتونید پابلیش کنید که این هم خیلی خوبه. این صفحه اول در واقع وبسایت ماست که کامل هم کار میکنه. میگه که شما میخواید یه دونه هلپر پیدا بکنید یا اینکه میخواید خودتون پرووایدر باشید، خودتون کار انجام بدید. من میخوام یه هلپر در واقع استفاده بکنم. اینجا میبینید که برای همه چیز از شما میگه که ثبت نام بکنید. اینو ما خودمون ازش خواسته بودیم، پس اینجا من باید ثبت نام انجام بدم. توی صفحه ثبت نام میگه شما کلاینت هستید یا در واقع سرویس پرووایدر هستید. خب من کلاینت هستم. من فکر نمی کنم اینجا ایمیل تایید در واقع 2FA برای ما بفرسته، به خاطر اینکه ما ازش نخواستیم که 2FA برای ما بفرسته. و برای پسوردم مینیمم 4 تا کاراکتر گذاشته، ما خب ازش نخواستیم. اینا رو بعد ازش میخواستم که پسورد کامپلکس باشه، یا بعد از این که طرف رجیستر کرد یه ایمیل تایید مثلا براش بره. خب من یه دونه @b درست میکنم، فول نیم هم میذارم پسوردم هم حالا میذارم و ساین این میکنم. وقتی ساین این میکنم الان اینجا میگه یه پلامبری هست آقای جان، ساعتی $65 میگیره. یک الکتریکالی هست، یه کسی که کارهای الکتریشن انجام میده، $85 میگیره. هاوس کلینینگ ساعتی $45. خانم امیلی هست و آدم های دیگه. یک چیزی که خیلی جالبه و این خودش برای ما در نظر گرفت اینه که اینجا کلندر رو نشون میده، میگه شما چه سرویس هایی رو تا حالا بوک کردید، که خود این هم جالب. حالا مثلا من برای پلامبر یه فردی رو میخوام، آقای جان رو میخوام بگیرم. این میگه آقای جان امروز که ما داریم این ویدیو رو ضبط میکنیم 15 جون هست، میگه امروز ساعت 9 تا 10 اویلیبله، ساعت 11 تا 12 اویلیبله،
اگر بخوایم فرداش رو ببینیم، فردا هم همین ساعت ها اویلیبله، پس فردا هم همین ساعت ها اویلیبله. البته این به عنوان یک در واقع کلندر تستی این دیتا رو خودش بر ما وارد کرده دیگه، کاملا هم میک سنس میکنه. حالا میگه ایشون رو برای کار پلامبینگ میخواین یا برای کار هندیمن میخواین. هندیمن به کسی میگن که همه کارا رو انجام میده دیگه، حالا چه پلامبینگ باشه، چه کار نصب یه چیزی توی خونه باشه، یه فیکسای خیلی کوچیک، مثلا یه نصب لوستر برای برق بخواین، نصب یه تلویزیونی رو روی دیوار بخواین، این کارهایی که میگن هندیمن یعنی همه این کارا رو ما انجام میدیم. خب اوکی، تا اینجا خیلی هم جالب بود و ما میتونیم اون فرد رو رزرو بکنیم. وقتی که بخواید بوک بکنید میگه باید حتما یه اینستراکشنی بدید که این هم میتونیم اینستراکشنمون رو بنویسیم. مثلا گفتم هندیون، بعد میگم که I want میگم که من ساعت 9 ایشون رو میخوام و میخوام که تیویم رو روی دیوار نصب بکنم. اگر بوک بزنم یه بوکینگ کرییت شد و میبینید به محض اینکه بوکینگ رو کرییت کردم یه بوکینگ اینجا اومد که پندینگه. چرا؟ چون ایشون هنوز منو تایید نکرده. در نهایت ایشون باید منو تایید بکنه. جالبه که نرم افزار میبینید که فول فانکشن کار میکنه، یعنی شما همین الان میتونید این رو در واقع آپلودش بکنید. حالا من میگم به عنوان یک پرووایدر میخوام ثبت نام بکنم. حالا مثلا اسمم مارکه، یه ایمیل تستی و یک پسورد. حالا اینجا که من میام یه چیزای دیگه قطعا از من میپرسه دیگه. میگه پروفشنال بایو تو بگو، یعنی بگو چند سال سابقه داری، چی کارهایی انجام میدی، پلامبینگ انجام میدی، پینتینگ انجام میدی، هزینه ساعتی چقدره و میتونید رجیستر بکنید. حالا بایو هم من یه تست مثلا بایو اینجا میذارم که اجازه بده رجیستر بکنم. الان میگه حداقل باید 15 کاراکتر رو اینجا بدی. من میگم حالا تست بایو for showing my experience، این رو هم به عنوان حالا تست اینجا گذاشتیم که 15 کاراکتر بشه. حالا ثبت نام من انجام شد. میگه که شما کلندر هنوز تعریف نکردی، بیا کلندر اسلات تو مشخص بکن. اینجا به من اجازه میده که مثلا بیام بگم 15 چه ساعتی فعال هستم، یا بیام مثلا مشخص بکنم که 16 مثلا چه ساعتی فعال هستم. کلندرم رو همینجوری میتونم اینجا اد بکنم، یعنی ساعتایی که هستم، حالا تا هر زمانی که خودم دلم بخواد. ما دیگه نمیخوایم این اپلیکیشن رو توضیح بدیم چون اپلیکیشن تستیه، نمیخوایم وقتتون رو بگیریم. چند تا نکته بگیم و این ویدیو رو با هم جمعش بکنیم. یکی از نکاتی که این داره این هستش که کد رو هم اینجا شما میتونید ببینید. اگر نگاه بکنید اینجا من یک عالمه فایل TS میبینم، در واقع تایپ اسکریپت میبینم. حدسم میزنم که این با نود جی اس رفته جلو، حالا این حدس منه، ولی میتونم اینجا ازش بپرسم، بگم میخوام بگم که شما بک اند تکنولوژی چیه. ازش که پرسیدم بک اند تکنولوژی چیه، اینجا کاملا به من جواب میده. میگه که سرورم همون تایپ اسکریپته، همون چیزی که ما حدس میزدیم، و نود جی اس، همون چیزی که من از این فایل‌های در واقع TSش حدس زدم. خب حالا من دوست ندارم با تایپ اسکریپت و نود جی اس و اینا مثلا برم جلو، دوست دارم شاید یه مدل دیگه ای کار کنم. مثلا دوست دارم بک‌اندم پایتون باشه. اینجا ازش میتونم درخواست بکنم، میگم
میگم که میتونی بک‌اند من رو پایتون بکنی. من فکر کنم اگر بخواد بک‌اندش رو پایتون بکنه یک دقیقه طول میکشه. با این حال من ویدیو رو پاز میکنم که اگر طولانی شد ویدیو طولانی نشه. خب خیلی طول نکشید، من زمانش رو بهتون نشون میدم. البته کدش رو هم نوشته که حالا به چه صورت با پایتون در آورده. خیلی کد طولانیه ولی کلا 23 ثانیه بیشتر طول نکشید که به پایتون تبدیلش کرد. حالا اینجا خودش یه ورژن پابلیش داره که شما میتونید سرور رو ایناتون رو بدین پابلیش کنه. یک حالتی هم هستش که ما میتونیم در واقع ازش بپرسیم. مثلا ازش من بخوام بپرسم که البته اجازه بدید من ببینم که این توضیح به ما چی داده اینجا، چون کدها رو همه رو گفته. آها، اینجا یه توضیح هم میده، میگه چون اینا رو به پایتون گفتیم باید دیپندنسیات رو نصب بکنی و حالا این کارها رو انجام بدی. نکته مهمتری که هست من میخوام ازش بپرسم که چجوری میتونم این رو مثلا اگر روی گوگل کلاود میخوام دیپلویش بکنم چجوری باید این کارو بکنم. میگم خب قرار شد ازش بپرسیم که چجوری میتونیم این رو دیپلوی بکنیم روی گوگل کلاود. من میگم please explain، برای من توضیح بده how I can deploy it on Google Cloud GCP. بعدش هم بهش میگم استپ بای استپ. نکته مهمی که وجود داره اصلا نگران تایپو یا دستور زبان نباشین، هیچ محدودیتی ندارین، چون دیگه قرار این AI باشه و بفهمه. یعنی اگر شما دیپلوی رو با آی بنویسید این هیچ مشکلی از شما نمیگیره. ولی خب هرچی کاملتر درستتر بگید کار راحت تره. اینجا هم استپ بای استپ به ما میگه که باید چیکار بکنی در 6 مرحله. میگه مرحله اول چیکار کن، مرحله دوم چیکار کن و مرحله سوم چیکار کن. چجوری داکر فایل رو بیاری و کارهاشو انجام بدی. خب یه نکته ای که اینجا وجود داره، این کدهای پایتون رو به من داد ولی من مطمئن نیستم که این بر اپلای کرده یا نه. من میخوام ازش از خودش بپرسم، بگم که پایتون ورژن رو اپلای کردی. خب مثلا میگم has the Python version already specified in the source code. حالا این رو هم به عنوان سوال میتونیم ازش بپرسیم که آیا این پایتون رو توی این کدها اپلای کردی؟ چون من هنوز میبینم که فایل های پایتون رو اینجا نمیبینم. خب اینجا یه توضیحی میده، من که ازش پرسیدم که پایتون اپلای شده یا نه. میگه نه، اینجا همچنان نود جی اس شما میبینید، به خاطر اینکه تو نود جی اس میتونه ران تایم به شما نشون بده، ولی بک‌اند تو پایتون آماده است و بهتون توضیح میده که از چه راهی میتونید بک‌اندتون رو هم دیپلوی بکنید. حالا به جای پایتون شما میتونید از دات نت استفاده بکنید و یا از ابزارهای دیگه استفاده بکنید. اگر هم دوست دارید از همین
نود جی اس و حالا تایپ اسکریپت استفاده بکنید و همین رو نگه دارید، هیچ مشکلی نیست، میتونید همین رو هم نگه دارید، در واقع از جاوا اسکریپت سرورها استفاده بکنید. ولی اون کار رو هم میتونید بکنید و مرحله به مرحله بهتون توضیح میده. نکته مهم اینه که الان یه اپلیکیشن آماده داریم به این ترتیب که همه کاراش فول فانکشنال انجام میشه. زیر چند دقیقه تونستیم اپلیکیشنمون رو تولید بکنیم و یک اتفاق بسیار خوبه. تکنولوژیمون رو هم هر چی بخوایم میتونیم بذاریم. دیتابیستون رو میتونید پستگرس بذارید، میتونید سیکوئل بذارید، میتونید عوض بکنید، هر چی خواستید بذارید. هیچ مشکل خاصی هم تو این زمینه وجود نداره. من یه توضیح کوتاهی در پایان خدمتتون بدم. الان برنامه نویس ها و خیلی از مهندس های آیتی پنیک کردن، ناراحتن، میگن کار آیتی دیگه داره از بین میره، شغل برنامه نویسی داره نابود میشه و یک همچین نگرانی هایی رو از این جنس دارن. من میخوام نظر خودم رو بگم، آینده رو نمیشه پیش بینی کرد، ولی دلیلش رو هم میگم خدمتتون. به نظر من این اتفاق نخواهد افتاد و روز به روز اتفاقا کار آیتی و برنامه نویسی بیشتر میشه. به چند دلیل خدمتتون عرض میکنم. دلیل اول این هستش که قطعاً CEO کمپانی ها، به عنوان مثال اگر شما کمپانی کوکاکولا رو در نظر بگیرید، مدیر عاملش هیچ وقت نمیاد بشینه پشت AI برنامه انبارداری تولید بکنه. قطعاً یه کسی رو برای این موضوع هایر میکنه، استخدام میکنه که این کار رو براش انجام بده. هیچ وقت خودش نمیشینه این کار رو انجام بده. این دلیل اول. دلیل دوم این هستش که نرم افزار فقط تولیدش نیست، بعدها ممکنه نرم افزار به باگ بخوره، نیاز به توسعه داشته باشه، مشکل پرفورمنس داشته باشه، مشکل سکیوریتی داشته باشه. یک سری آدم باید بیان این مشکلات رو فیکس بکنن و حل بکنن و اون آدم‌های آیتی هستن. ولی در آینده آیتی، مهندسی نرم افزار و حالا مهندسی کامپیوتر، آیتی رو از بین نمیبره، ولی دوستانی که با AI نرن جلو و همچنان بخوان سنتی کار بکنن و خودشون رو با تغییرات آداپت نکنن، قطعاً به نظر من در آینده جایی نخواهند داشت. و من فکر میکنم در آینده، اتفاقاً در آینده نزدیک، در چند سال آینده، بازار آیتی و نرم افزار توسعه پیدا میکنه، به خاطر اینکه یه زمانی آدم‌ها میگفتن خب من اگر بخوام یه اپ تولید بکنم 6 ماه طول میکشه، یه سال طول میکشه، به عنوان یه سفارش دهنده و هزینه خیلی زیادی داره. برای مثال باید $20,000 هزینه بکنم که یه اپ داشته باشه. ولی الان طرف میگه خب من به یه مهندس آیتی سفارش میدم، به جای $20,000 برای من با $5,000 انجام میده، به جای 6 ماه برای من توی 2 هفته انجام میده. حالا هم از نظر هزینه هم از نظر زمان برای من میصرفه. پس مارکت به نظر من داره بزرگتر میشه و در آینده اپ‌های زیادی خواهیم داشت. به نظر من روحیتتون از دست ندید، نگران این چیزا نباشید، فقط تمرکز داشته باشید و بدونید که تکنولوژی همیشه میره جلو و ما باید خودمون رو با تکنولوژی اداپت بکنیم و پا به پای تکنولوژی جلو بریم. امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.